سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. خیلی وقت بود با هم دیگه رو در رو صحبت نکرده بودیم. کریسمستونم مبارک. دیروز ما یه سری پرسش و پاسخ داشتیم که اومدیم به یه سری سوالهایی که خیلیاتون پرسیدن جواب بدیم. یکی از سوالهایی که خیلی بود توشون یکی این بودش که برای زانو یه نفر پرسیده بود که من مشکل زانو دارم، پول دنس برام مشکلی نداره. نه مشکلی نداره، بعد اول برین دکتر ببینین تشخیص دکترتون چیه. ولی کلا مبحث آسیب شناسی خیلی گسترده است. بعضی وقتا به شما دکتر میگه که اصلا نباید فعالیتی داشته باشین، این فرق داره، مثلا استخر درمانی و اینجور چیزاست، آب درمانی. بعد بعضی وقتا میگه نه میتونین سبک کار بکنین. شما اول میرین اونجا ببینین دکترتون چی تشخیص میده، ولی به طور کلی حرکت های پرشی اکثرا برای کسایی که مشکل زانو دارن منع شده است. ولی باز میگم اون چیزی که دکتر میگه خیلی مهمتر از اینه که من دارم به شما میگم. ولی نه، پول دنس آسیب نمیرسونه، هیل دنس من خودم کار میکنم آسیب نمیرسونه، نمیپرم خیلی باهاش.